سلام، امروز می‌خوایم یه غذای محلی شمالی درست کنیم. سبز تابرونه، یه غذای خیلی خوشمزه است و فراموش شده. غذا کاملا گیاهیه، خیلی ساده و آسون هم درست میشه. بریم که بهتون نشون بدم چجوری درستش کنیم. دستور این غذا رو از مادرم یاد گرفتم. خیلی غذای خوشمزه‌ایه. دستور اصلیش آب نارنج داره، ولی اگه نداشته باشین مثل من میتونید از آبغوره استفاده کنید یا از مخلوط آبغوره و آب لیمو. روشن میخواد توی تمام مراحل این غذا بهمون کمک کنه. بریم. مواد اولیه برای درست کردن سبز تابرونه هست روغن، آبغوره، جعفری و گیشنیز، خالباش و نعنا هم لازم داریم، سیر، گوجه فرنگی، بادمجون، تخم مرغ لازم داریم و یکم هم آرد و نمک و فلفل و زردچوبه. درست کردنش خیلی ساده است. باید سبزی ها رو خورد بکنیم و با هم مخلوط بکنیم. گوجه و بادمجونمون هم خورد میکنیم. بقیه رو گاز بهتون نشون میدم. سبزی رو میتونید با چاقو خورد بکنید و ریز بکنید یا اینکه از دستگاه غذاساز استفاده کنید که راحت تره. اگه خواستین از دستگاه غذاساز استفاده کنید با چاقوی چند تا برش سبزی ها رو بدین که راحت تر و سریعتر خورد بشه. نعنا و خالباش هم الان بهش اضافه میکنیم که با هم خوب مخلوط بشه. این سبزی باید به اندازه سبزی قرمه سبزی خورد بشه. بادمجون رو هم میتونید که حلقه‌ای خورد کنید، هم از این طرف به درازا ببرید یا اینکه مکعبای کوچیک کوچیک مثل گوشت بسته به نظر خودتون. اگه بچه‌ها مثل روشا خواستن کمک بکنن توی بریدن، از این تکنیک استفاده کنن، انگشتاشون رو نمیبرن. نشون بده روشا. این دوتا انگشت این طرف و اون طرف، یعنی انگشت کوچیکه و شست، حالا بادمجون یا هر چیز دیگه، گوجه، خیار رو نگه میداره. این ستا هم خمش میکنن از اینجا، چاقو رو میذارن اینجا که یه کمکی باشه برای این چاقو و انگشتم اینوری نمیشه که احتمالاً بریده بشه. همیشه این بند انگشتا مراقبت میکنه که دست آدم بریده نشه. گوجه رو باید خورد کنیم. خیلی لازم نیست که ریزش بکنیم. همین گوجه رو 8 قسمتش بکنیم کافیه. مایتابه رو میذاریم روی گاز. داغ که شد بهش روغن اضافه میکنیم و بادمجونا رو توی روغن سرخ میکنیم. به بادمجونامون یکم نمک و فلفل اضافه میکنیم. خب تا بادمجونامون داره سرخ میشه، سبزی رو هم تفت میدیم. خب یه قابلمه میذاریم روی گاز، میذاریم که داغ بشه و سبزی رو توی روغن سرخ میکنیم. نمک و فلفل هم الان به سبزیمون اضافه میکنیم. سبزیمون که خوب شد، یه گوشه قابلمه جمعش میکنیم. بعد سیرها رو سرخ میکنیم و با سبزی مخلوط. یکم که سیرمون نرم شد، زردچوبه رو بهش اضافه میکنیم. گوجه رو الان توی سیر یکم تفت میدیم و بعد همه رو با هم مخلوط میکنیم. خوب که با هم مخلوط شدن، یکم آب جوش به قابلمه اضافه میکنیم. درشو میذاریم و میذاریم که خوب بپزه. آب باید در حدی بریزیم که فقط روی مخلوط سبزی و گوجه‌مون رو بگیره. خب تخم مرغ رو توی ظرف میش کنیم و خوب با هم میزنیم. آردمون هم باید تو آب سرد مخلوط بکنیم که قشنگ حل بشه، حالت گوله گوله نداشته باشه. خب الان باید بادمجونمون که سرخ کردیم و آرد رو به خورشتمون اضافه کنیم.
یه همه کوچیک میزنیم، بعد تخم مرغ و آبقوره رو بهش اضافه میکنیم. این غذا یکم مزهش باید ترش باشه. اصل این غذا با آب نارنج درست میشه. اگه آب نارنج نداشتین میتونید از آبقوره به جاش استفاده کنید. دوباره در قابلمه رو میذاریم و میذاریم یه 10 دقیقه اینا بپزن. خب غذامون آماده است. سبز تابرونه. روشن اومده که با هم دیگه امتحان کنیم. برای اول دفعه تمام. آفرین. آره منم الان خیلی سالا نخوردم البته. بریم ببینیم که چجوریه. خب شو تعریف کار میکنی؟ میبرم. صداشو گوش بده. سوختیش؟ سوزون نرد رو بیم خوش. بسیار بالاش سوزوندی؟ خبامون نسوخته. فرشته شده و من با تدریج یه بویی داره. اینجا سی ترشی و ترشی لیته خونگی هم دارم. دستورش رو توی لینک دیسکریپشن پایین میذارم که اگه دوست داشتین درست کنید. خیلی هر دوتاشون خوشمزه ان. چطور بود روشا؟ عالی بود. روشا برای اولین بار این غذا رو میخورد. امیدوارم که دوست داشته باشین. لایک و سابسکرایب یادتون نره. ویدیو رو حتما با دوستان و فامیلتون شیر بکنین. این دکمه زنگوله این پایین هم بزنین که ویدیوهای جدید رو ببینین. کامنت هم برامون بذارین. خیلی خوشحال میشیم. تا هفته بعد خداحافظ. اول بگم که همه چی یادم بره که خنده مثلا من اول بگم تو یادت نمیره. بگیم. برو. خب مواد اولی برای درست کردن تابرونه از اول باید بگی دیگه. مواد اولی برای درست کردن تابرونه هست روغن بابا دیگه. روغن. مواد اولی برای درست کردن تابرونه. مواد اولی برای درست کردن تابرونه هست آبقوره. اینا اون که دیگه روغنه که. میدونم ولی یادم میاد. بگو. مواد اولی برای درست کردن تابرونه هست روغن، آبقوره. از اول بگو. مواد اولی برای درست کردن تابرونه هست یادم میره. این چی بود دوباره؟ روغن آبقوره. برو. منم یکم کمک میکنم. همه کل رو. مهارل کمک میکنه. درست گفتی مراحلو؟ نه. اشتباه گفتی بگو. کل مراحل کمک نمی‌کنی؟ چرا؟ خب میکنم. از اول بگو. روشن تو کل مراحل میخواد به من کمک کنه. نه تو میخوای به من کمک کنی. اوکی بریم. اگه خواستین از دستگاه غذاساز استفاده کنین با چاقوی چند تا برش سبزی‌ها رو بدین که راحت‌تر و سریع‌تر خورد بشه. خیلی هم بهتره اگه چاقو تو اینجوری همه جا کنی. این سبزی باید به اندازه سبزی قرمه سبزی خورد بشه. اگه قرمه سبزی رو درست نکردن چی؟ دستور تو شبکه نه تو چی اسمش؟ کانال. تو کانال یوتیوب آشپزی با عمو خسرو میتونن پیدا کنن. الان امروز میخوایم یه غذای محلی شمالی درست کنیم. یه غذای خیلی خاص و خوشمزه. اسمشو نگفتم اصلا. خب امروز میخوایم یه چیزی درست میکنم ولی بهتون نمیگم چی داره درست میکنم. سوزوندی بابا خوبه. نمونه سوزوندی. چه دیگه از این بهتر مگه هست؟